بیا داخل بدنم، تمام بخش‌هایی از من، تمام ضعف‌هایم، تمام زشتی‌هایم، تمام بخش‌های چندشاورم، تمام سیاهی‌هایم، تمام ترس‌هایم، تمام تاریکی‌هایم، تمام خمودگیم، تمام ناتوانیم. اجازه بودن داری، تمام وابسته بودنم. بیا و سکنا بگزین، با همان موها و لباسهای گلی و پاره، همان گونه خمیده و خشمگین، با ناخن‌های بلند و تیزت که همه جایم را می‌خواهد خراش بدهد، با حالت تهوعت، با چشمان پر خونت. اجازه داری که باشی، اجازه داری ضعیف باشی، اجازه داری ناتوان باشی، اجازه داری که بترسی، اجازه داری که زشت و بدتیپ باشی، اجازه داری دندانهای پوسیده و قد خمیده داشته باشی، اجازه داری بوی زباله‌دانی بدهی و همه اینها تو را خراب نمی کند. نمیگذاری ضعیف باشم، ناتوان باشم، نادان باشم. وقتی پریود هستم، مریض هستم، اجازه بده ضعیف باشم، اجازه بده وابسته باشم، اجازه بده باری روی شونه بقیه باشم. این هم نیاز آدمی است. اجازه بده نتوانم، اجازه بده ضعیف باشم، وابسته باشم، درخواست کنم. اجازه بده باشم در همان جا که فاضلاب میبینیش. تو ای احمق، تو مرا فاضلاب میبینی، تو مرا اون ریختی میبینی. همینها که توصیف کردی. برای تو ضعیف بودن تهوع آور است. ضعیف بودن میتواند زیبا باشد. ناتوانی و نادانی اجازهش را دادن میتواند زیبا باشد. از نظر تو من آسیب زننده‌ام، اما من حس هستم و خدای تو مرا آفریده که باشم برای خدمت به تو و بیداریت، برای شناسایی وقت آرام گرفتن، برای شناسایی دنیای فیزیکی که به تو خدمتی نمیکنه، تو رو ضعیف میکنه. اما تو متنفر از خودت میشی. متشکر از ضعفت نیستی که باعث میشه تو آروم بگیری. متنفری از بیماری. همه کار میکنی که نقاب قوی بودن رو نگه داری، حالان که گاه نقاب ضعیف بودن بسیار بیشتر برازندت است. نقاب دانا بودن رو سخت چسبیده ای، مبادا که کنجکاوی از تو سر بره و دیگران، من که بسیار بی‌قواره‌ام، رو ببینن. هان، چنین نیست. آنچه نقاب است، آنچه باید آن را دو دستی چسبید مبادا باد ببردش، آن زشت است، نه من. من نادانیم، احساسی بسیار دلنشین. پای تو را در جاده‌های جدید می‌کشانم، اما تو چسبیده‌ای به نقابت و از آن همه دشت‌های باز که نادانی کارت دعوتش را برایت می‌فرستاد اجتناب کرده‌ای. آه از تو، فغان از این نقاب. مرا زشت می‌پنداری؟ من سیاه و گلیم؟ خشم که بسیار کار آمده است برای جلوگیری از فساد و تباهی تو و اطرافیانت چرک است. زشتی که به زیبایی معنا می‌دهد پوچ است. اجازه نمی‌دهی که زشت باشی؟ نقاب زیبایی را دو دستی چسبیده‌ای؟ آه، زشتی وارد نشو. این دور و بر نیا. بس که کوری که زیبایی در موهای ژولیده را نمی‌بینی، که بوی زباله برایت حال به هم زن است. تو اصلا تا مرا نشناسی چطور زیبایی را خواهی شناخت؟ از زشتی گریزانی؟ از بدبویی و کثیفی گریزانی؟ اما در من جا هست برای یک دریای گلالود. من با یک پسر بچه با پاهای گلی و بوی زباله حالم بد نمی شود. بوی زباله زیباییش را کم نمی کند، تقلیل نمی دهد. همه اش زیبایی است. چه راحت بالا و پایین می شوی عزیزم. من که آن همه تعفن هستم و بدی، ببین که چقدر صلحجو هستم. آه زشتی. هنوز با تو در تقابلم. چطور اجازه بودن بدهم به تو؟ بدون من اصلا گل را میدیدی؟ از دیدن من ناراحتی؟ فضولات حیوانی و انسانی چرا بخشی از خلقت هست؟ همان گل از داخل همون فضولات در میاد. زشتی نیست، کثیفی نیست، هست. تنها هست و اجازه دارد که باشد. زشتی و خرابی اجازه بودن دارند. از طریق آن تو خالق پاکی و زیبایی میشوی. زشتی را نقاشی کن تا ببینی زیباییش را.